بینندگان عزیز جامعه و کارگران، با سلام و درود، رضا کمانگر هستم با برنامه 175. خطر گسترش جنگ در خاورمیانه در واقع بحثی هست که امروز داغ هست و با موشک پرانی جمهوری اسلامی به اسرائیل در واقع خطر گسترش این جنگ فعلا سایه شومی رو در خاورمیانه انداخته و من به خاطر این موضوع رفقای عزیز صلاح مازوجی، حسن حسام و سیاوش دانشور رو دعوت کردم که بعد از حدود 4 هفته از بحثی که قبلا در مورد خطر جنگ در خاورمیانه رو داشتیم بتونیم دوباره این گفتگو رو با شرایطی که به خصوص در از سه‌شنبه این هفته یعنی 10 مهر اتفاق افتاد با حمله موشکی رژیم اسلامی به اسرائیل، در واقع سایه گسترش جنگ رو در خاورمیانه می‌بینیم و تبلیغات هایی که در فضای مطبوعاتی هست از آمریکا گرفته تا رسانه‌های پرجمعیت در واقع هر روز شاهد این هستیم که جنگ قریب الوقوع هست و اگه جنگی شکل بگیره در واقع پیامدهاش چی هست. خب قطعا برای همه شما عزیزان روشن هست که با حمله حماس در 7 اکتبر که در آستانه 1 سالگی این حمله هستیم، خاورمیانه با تغییرات چشمگیری مواجه هست که هیچ کسی باور نمی‌کنه دیگه شرایط با قبل از 7 اکتبر برگرده. در واقع 7 اکتبر بهانه‌ای شد برای خود اسرائیل که جنگی رو به هم غزه که به هر حال با ویرانی چشمگیری روبرو هست، هزاران نفر جان باختن، و همچنین گسترش این جنگ به لبنان و احتمالاً هست که به هر حال این گسترش پیدا بکنه به کل خاورمیانه و از جمله ایران که الان تهدید اصلی در واقع هست. رفقای عزیز، صلاح مازوجی، حسن حسام و سیاوش دانشور، قبل از هر چیز سلام میکنم به هر سه شما عزیزان و تشکر میکنم از اینکه دعوت من رو پذیرفتید. از رفیق صلاح مازوجی سوال میکنم که شما این شرایط ویژه‌ای که الان در موردش صحبت میکنیم، خطر گسترش جنگ در خاورمیانه رو شما چگونه میبینید یا چگونه توضیح میدی برای بینندگان ما؟ بفرمایید. با تشکر از شما و سلام به رفقای عزیز حسن حسام و سیاوش دانشور و همچنین سلام به بینندگان گرامی. ببینید خب روشنه، یعنی دولت اسرائیل با کشتن حسن نصرالله و فرمانده نیروهای قدس سپاه پاسداران در لبنان و همچنین کشتن 10 کادر و فرمانده یگان ویژه حزب الله قبل از این کشتن حسن نصرالله و همچنین موج انفجار بیسیم‌ها، پیجرها و پیامگیرهای این حزب الله در واقع ضربه بسیار سنگینی هم به حزب الله و هم به رژیم جمهوری اسلامی وارد آورد و تونست تا حدود زیادی تمرکز افکار عمومی از جنایتی و که روزانه در غزه انجام میده در واقع به تحولات لبنان و جنگ با حزب الله بکشونه و خیلی روشن بود. یعنی این عملیات علیه حزب الله که در واقع بازوی سیاسی و نظامی جمهوری اسلامی در لبنان و در واقع قدرتمندترین بازوی نظامی جمهوری اسلامی در این منطقه است، این به شدت جمهوری اسلامی رو تحقیر کرد و به ویژه بعد از ترور اسماعیل هنیه در تهران در حال سران جمهوری اسلامی قول داده بودند که انتقام خون اونو بگیرن، ولی در حال با این توجیه که مبادا عکس العملشون لطمه بزنه به روند مذاکرات آتش بس در غزه، در واقع میخواستن اینو شامل مرور زمان کنن و پشت گوش بیاندازن، ولی در حال با این وضعیت جدیدی که پیش اومد، با این ضرباتی که اسرائیل به حزب الله زد و اینا،
دیگه جمهوری اسلامی نمیتونست بیش از این در حال عکس العمل در مقابل اسرائیل رو به بعد موکول کنه و اینا، یعنی به دلیل تاثیراتی که میتونست روی کل هم ساختار سیاسی جمهوری اسلامی بذاره، در رو تاثیراتی که رده های مختلف سپاه پاسداران و همچنین نیروهای نیابتی در منطقه بذاره و اینا، در حال جمهوری اسلامی در تنگنای قرار گرفت که میبایست کاری انجام بده و این حداقل کاری بود که انجام داد، این در حال حملات موشکی. و به نظر من با این وضع هنوزم با توجه به اینکه طرفهای این درگیری، طرفهای این بحران همهشون خواهان گسترش این جنگ نیستن. ببینید تا جایی که به دولت اسرائیل برمیگرده، قبلا هم گفتیم دولت اسرائیل به دلیل اینکه در حال نتونسته به اهداف اعلام شده خودش در غزه برسه، خواهان گسترش این جنگ و به طور مشخص هنوزم تلاش میکنه که بتونه پای در حال جمهوری اسلامی را به یک جنگ تمام عیار، البته در صورتی که موافقت امریکا را هم جلب کنه، بکشونه و اینا. ولی خب در همان حال میدونیم که امریکا که حامی اصلی دولت اسرائیل به دلایل مختلف خواهان گسترش این جنگ در خاورمیانه نیست، به دلیل اولویت هایی که داره، به دلیل اینکه اون استراتژی خودش رو در رابطه با تحولات جهان در مقابل چین و روسیه تعیین میکنه، نه در مقابل جمهوری اسلامی یا حزب الله و اینا. و همچنین به دلیل شکستایی که در افغانستان و در عراق متحمل شده، اون نمیخواد وارد یک جنگ تمام عیار دیگه در خاورمیانه بشه با جمهوری اسلامی در این شرایط. بنابراین هنوزم، یعنی بعد از عملیات موشکی جمهوری اسلامی هم که سه‌شنبه شب انجام گرفت، کماکان تلاش امریکا اینه که دولت اسرائیل رو متقاعد کنه که در حال اگه عملیاتی هم علیه جمهوری اسلامی انجام داد، این عملیات محدود باشه، برای جمهوری اسلامی قابل تحمل باشه و وارد یک جنگ تمام عیار نشه. از طرف دیگه حزب الله هم همینطور. حزب الله هم به دلیل همین وضعیتی که براش پیش اومد، موقعیت خودش رو به ویژه بعد از این ضربات به شدت شکننده میبینه در مقابل اسرائیل، اونم خواهان یک جنگ تمام عیار نیست. و جمهوری اسلامی هم به دلایل بیشتر، جمهوری اسلامی هم به دلیل همین که در داخل ایران با یک جنبش عظیم اعتراضی روبروش، بنابراین پشت جبهه امنی نداره و در عمل متوجه شده که این در حال چه به لحاظ نظامی چه به لحاظ اقتصادی توان وارد شدن به یک جنگ تمام عیار رو نداره و نگران اینه. مثل فرماندهان سپاه پاسداران نگران اینن که اگه وارد یک جنگ تمام عیار بشن، ممکنه اصلا کل نظام جمهوری اسلامی رو به فروپاشی بذاره و اینا. بنابراین کماکان، یعنی در عین حال که خطر گسترش جنگ وجود داره، خطر به این معنا، به این دلیل وجود داره که طرفین این بحران یک ارزیابی دقیقی از میزان تحمل همدیگه ندارن. اسرائیل یا امریکا دقیقا نمیدونه اسرائیل چه ضربه‌ای باید به جمهوری اسلامی بزنه که هم اسرائیل راضی کنه، هم در حال اینقدر جمهوری اسلامی را تحقیر نکنه که مثلا باز وادار به عکس العمل بشه اینا. بنابراین این هر اشتباهی در محاسبه میتونه خطر گسترش جنگ رو در بر داشته باشه و افزایش بده. ولی گفتم به همون دلایل واقعی کماکان احتمال اینکه دولت امریکا و جمهوری اسلامی و کلا اسرائیل اینا وارد یک جنگ تمام عیار در منطقه خاورمیانه بشن، به همون دلایلی که اشاره کردم محدوده. و اینو باید بدونیم، نه اروپا نه امریکا سیاستشون سرنگونی جمهوری اسلامی نیست، نمیخوان جمهوری اسلامی رو سرنگون کنن، به ویژه با توجه به تحولات ایران، با توجه به اینکه در جریان این خیزش‌های انقلابی 7 سال گذشته و به ویژه جنبش انقلابی ژینا، جامعه ایران آشکارا به چپ چرخیده
و امریکایی‌ها نمیخوان، یعنی آینده ایران رو در حال به روند تحولاتی که معلوم نیست چی به سرش میاد و به کدام مسیر میره و اینا در حال سرنوشت رو دوچار کنن. از این رو به نظر من سیاست امریکا کماکان این نیست که وارد یک جنگ تمام عیار با جمهوری اسلامی بشه و اینا، و این همین عامل مهمیه که سر این که در حال این جنگ گسترش پیدا نکنه، به جنگ دولت‌ها تبدیل نشه و در این زمینه در حال امریکا تسلیم زیاده خواهی ها و همین نتانیاهو نشه. بله، یک مسئله اصلی که من فکر میکنم که به هر حال اسرائیل خواهان گسترش جنگ هست، در واقع فراموش شدن مسئله فلسطین هست. یعنی اصل موضوعی که پیگیری به خصوص نتانیاهوی فاشیست یا رژیم فاشیستی در اسرائیل در حال حذف حل مسئله فلسطین به عنوان به هر حال شهروندان اون مملکت که یک دولت مستقلی به رسمیت شناخته بشه. رفیق حسن احسان، شما این موضوع رو توضیح بدید که آیا اینکه واقعا خب مسئله این نیست که یعنی جنگ به نفع هیچ کدوم از طرفین نیست، ولی پافشاری اسرائیل در اساس به خاطر این موضوع نیست که میخواد مسئله فلسطین رو کلاً از مسئله پیگیری برای استقلال فلسطین به هر حال فراموش بشه. بفرمایید. صداتون بسته است رفیق حسن. درود به شما رفیق جان و درود به رفقای عزیزم. سلام ماجدی و سیاوش دانشور و بینندگان عزیز تلویزیون. عرض کنم که در نشستی که یک ماه پیش با هم دیگر داشتیم تقریبا همه ما روی زاویه‌ای تاکید کردیم، البته با دلایل متنوع تر هر کدام، که جمهوری اسلامی منافعش در جنگ نیست، اسرائیل منافعش در جنگه. آمریکا هم به دلایلی که همین الان رفیق صلاح هم بر شما به اون جلسه ما به تفصیل گفتیم موافق تحول جنگ به در سطح منطقه نیست. من به حرفای رفیق صلاح دو نکته هم اضافه میکنم. یک این که خود جنگ اوکراین که اکنون رو در روی ناتو هست با روسیه و بخش بزرگی از بودجه و نیروی انسانی و سیاسی و حتی دیپلماتیک آمریکا و اقمارش رو و از جمله اروپایی را گرفته، یک مانع دوش یه ما دیگه روی جو بایدن میره. بنابراین در لحظه‌ای که کبرکه قدرت در امپریالیسم آمریکا در حال روشنه، ورودش به یک جنگ بزرگ فلج میکنه این پیشرفت این قضایه. این یک بچه دیگر قضیه. سومین نکته بدیهی است تا برای امپریالیسم آمریکا و متحدینش روشن نشه که امکان آلترناتیو در ایران کجاست. به همین سادگی وارد بازی نمیشه. چرا ما در جنبش انقلابی 441 ژینا دیدیم اوایل که این سلطنت طلبینا موجی پیدا کردن، تمایل و فشار برای براندازی بود. وقتی که اونا تو بازی سوختند، آشکارا این دول عقب نشینی کردن از موقعیت سرنگونی و جایگزین کردن. یعنی این داستان 57 اون وقتی به سرنگونی در میده میتونه یه آلترناتیو ارتجاعی دنبال شده باشه. به ویژه همچون که رفیق صلاح گفت مطالبات مردمان ایران دست چپیست، نه که روزمون همه چپ و کمونیستن و داست چکش دارن. نه، مطالبات ایران هم در حوزه اقتصادی، هم در حوزه طبقاتی، هم مدنی دست چپیست. هیچ لیبرالی، هیچ بورژوایی قادر نیست حتی نیمی از اون مطالبات رو، یک دهم مطالبات رو متحقق کنه در یه مناسبات مثلث سرمایه‌داری و نوع نئولیبرالش. خب حالا اینجا دقیقاً به پرسش درست شما برمیگردم. این یکی از وجوه کلیدی و مهمه که چرا اسرائیل خواهان تداوم جنگه. اسرائیل به یاد 67 افتاده. یعنی این به خاطر اینکه میدونه ایران
از جنگ افزارهای مدرن برخوردار نیست. اشراف داره به بیزاری اکثریت مردم نسبت به حکومت مرتجع ایران. در شعار دو دولت دو حکومت رو در سازمان ملل و مجامع دیپلماتیک کلان که متحدین اسرائیل هم هستن مرتب تکرار میکنن. زیر فشار قرار دادن اسرائیل برای پیشبرد نشستن پای چنین مذاکره‌ای ناممکنه. در حماس جنگ با در غزه ابدا موفق نشده که فلج کامل پیدا کرده، هرچند چهره ها و شخصیت‌ها رو کشته و غزه را با خاک یکسان کرده. در حزب الله با مرگ نصرالله و زدن اکثریت رهبری حاضر حزب الله اونها را به لحاظ موقعیت لحظه فلج کرده بیشک، ولی خودش هم میدونه که این یک پیوند توده‌ای بزرگ داره، این یک جریان ارتجاعی شکل یافته و پایه یافته است در لبنان. امری نیست که با 4 تا زده بمب یا 40 تا زده یا 400 تا زده بمب مشکل حل بشه. خب پس این جنگ تداوم پیدا خواهد کرد. از این زاویه او خواهان گسترشش هست با توجه به اینکه اشراف داره. من الان یه یادداشتی کردم از یه جای دیدم برام خیلی جالبه. آمریکا هم نیابتی داره دیگه. آمریکا توی عراق پایگاه داره، برای اینکه از یاد ببرم از رو دارم میخوانم. عراق پایگاه داره، کویت پایگاه داره، امارات پایگاه داره، قطر پایگاه داره، عربستان پایگاه داره، اردن پایگاه داره. یعنی آمریکا از 6 پایگاه عربی که قاعدتاً بایستی اسلامی برای مقابله با جمهوری اسلامی داره. ایران هم پاشیده که میدونیم داره دیگه و جاهای دیگه. در چنین فضایی تمایل اسرائیل به جنگ، حل حد تضعیف جمهوری اسلامی به قول خودشون سرمار و حد اکثر گسترش ژئوپلیتیک و جغرافیایی است که شرایط امن‌تری برای خودش ایجاد کنه و عمیقاً نجات پرستانه است و تصفیه حساب با مردمان فلسطین که در سالها به شکل یک استخوان‌لای زخم برای این جریان فاشیست ارتجاعی حکومت اسرائیل باقی بوده. از این زاویه طبیعی و بدیهی است که اسرائیل، یعنی از زاویه‌های مختلف که نگاه کنیم، طبیعی و بدیهی است که میخواد هم تعیین تکلیف کنه تا حتی المقدور با گسترش و جریان توده‌ای جریان ارتجاعی حزب الله هم دست پای جنبش استقلال طلبی فلسطین رو مطلق جمع کنه و این از دستور کار دول جهانی خارج کنه و هم ایران رو به چنان موقعیتی بکشانه از دید اسرائیل نه منافع آمریکا که سرنگونی جمهوری اسلامی، سقوط جمهوری اسلامی به صورتی سقوط بگیره که نیروهای راست بتونن جایگزین بشن و از اون منطقه‌ای که با این راه دوره اطمینان حاصل کنه. از این زاویه همچنان که در نشست قبلی در خدمت شما رفیق رضای عزیزم گفتیم و شما هم در جمع‌بندی کردید، نه آمریکا جنگ میخواد، نه اسرائیل جنگ میخواد، نه کشورهای عربی منافعشون در جنگه. تنها نیرویی که بر طبل جنگ میکوبه اسرائیل و موفق شده فازها به گامهایی رو جلو ببره علی رغم امساک و جمهوری اسلامی در به مقابله مجبورش کرده که فعلا نمادین اقدامی بکنه. اما همچنان که رفیق صدا گفتن و خیلی جهان به درستی روی این قضیه تاکید میکنن، گسترش جنگ رو نمیشه با یک فتوا گفت ناممکنه یا ممکنه. ای بسا یک اتفاق کوچک، یک حادثه کوچک ناخواسته تمام این بازی رو به هم بزنه و خاورمیانه مشتعل بشه. حالا با بعدا صحبت خواهیم کرد. بله، بسیار ممنونم. سیاوش جان، نوبت شماست. دوست دارم در مورد اینکه واقعا جمهوری اسلامی، من این رو بگم به هر حال تا اونجایی که معلومه هم رفیق صلاح هم بهش اشاره کرد و بعضا رفیق حسن هم بهش اشاره کرد، جمهوری اسلامی با نارضایتی عمومی و وجود جنبش‌های رادیکال در درون جامعه ایران، از جنبش برابری طلبانه زنان گرفته تا جنبش کارگری، اعتراضات فرهنگیان رو داشتیم، همچنین پرستاران و کل نظام رژیم اسلامی در واقع با چالش عدم مشروعیت از نظر مردم
در جریانه. اما برگردیم به خود شعارهایی که علیه اسرائیل میداد. حتی اگه یادتون باشه مثلا در دوره جنگ ایران و عراق عملیات هاشون رو به اسم مثلا عملیات قدس، آزادی قدس، نمیدونم، به هر حال نام هایی که مربوط بود به نزاعی که در فلسطین و اسرائیل هست و به خصوص به نوعی عدم مشروعیت اسرائیل رو نامگذاری میکردن. شما برامون بگی که به هر حال از نظر شما چرا جمهوری اسلامی اکنون به این موضعی افتاده که فکر میکنی که بهش تحمیل شده که باید موشک رو حمله موشکی به اسرائیل بکنه؟ بفرمایید. بله، عرض سلام به شما بینندگان گرامی و رفقای عزیز، حسن اسلام و سلام مازودی. نکاتی رو رفقا گفتن اما من مایلم روی یک جنبه بیشتر تاکید بذارم و نظر یه مقدار متفاوت هم بگم. ببینید، دفعه قبلم گفتیم که یه چیزی داره عوض میشه در سیر اوضاع و اینو قبلا هم همیشه تاکید کردیم که در یه تقابل، در یه جنگ، اون کسی که شروع میکنه میتونه شروع بکنه ولی تموم کردنش دست خودش نیست، به خاطر اینکه فاکتورهای مختلفی میان توی ماجرا و سیر اوضاع رو عوض میکنن و به ناچار طرفین بازی مجبورن حرکات دیگه رو انجام بدن. من دفعه قبل تاکید کردم و اینو به هر حال اشاره کردم جای مختلفی که تا قبل از ترور هنیه در تهران داستان این بود، چه آمریکا چه اسرائیل اگر حمله بهشون میشد در کشور منطقه سوریه، لبنان، عراق و غیره، با یک جواب متناسب و نوبتی به اصطلاح اکتفا میکردن. معنی این چیه؟ معنی اینه که من نمیخوام شما رو از بین ببرم، شما نمیخوام من رو از بین ببری، ولی باید تعادل رو نگه داریم، یه جایی وایسیم، بیشتر از حدی نه جلو. به نظر من این دوره تموم شده. این دوره تموم شده. اگه این فرض رو کسی قبول بکنه وقت به نظر استنتاجات دیگه هم میگیره. این دوره تموم شده و جای خودش رو به یک دوره سیاست تهاجمی داده و اسرائیل توی ماجرا اگرچه شکستایی داشت توی ماجرای غزه، بعد یه سال و این هم قتل عام و نسل‌کشی اینا به هیچ نتیجه‌ای نرسیده بود، در فاصله 3 هفته تناسب قوا رو تو کل خاورمیانه به نفع خودش عوض کرده و دست بالا رو پیدا کرده، محبوبیتش رو توی اسرائیل بالا برده، هیئت حاکمه متشتت و دور خودش مال اسرائیل منظور متشکل کرده، نظر آمریکا و انگلستان و اروپا و غیره رو عوض کرده و ما بقیه قضایی. و شما میبینید که اینطور نبود که قبلا نمیتونستن هنیه یا رهبران حماس رو بزنن یا حتی نصرالله رو نزنن. یه مدت پیش قرار بود نصرالله رو بزنن و جاشو پیدا کردن، آمریکا نذاشت. یا یه زمانی خالد مشعل رو مسموم کردن و آمریکا وادار کرد که پادزهر بده که کشته نشه. اما وقتی شروع میکنه میزنه سران حماس رو میزنه، سران حزب الله رو میزنه و قتل عام میکنه، میزنه، اصلا از بالا به قول معروف داره میره برای یک تلاشی وسیع و تاکید میکنم نمیخواد از بین ببره، اینا میمونن. میخواد یک تناسب قوای جدیدی رو تحمیل بکنه که این تناسب قوا به قول معروف توش اسرائیل دست بالا رو داره و در مقابل جمهوری اسلامی بازی با کارت نیابتی رو نتونه ادامه بده، یا خودش رو درگیر بشه یا اینکه تسلیم بشه. و بنابراین تمام پرووکاسیونایی که میخواست جمهوری اسلامی پای جمهوری اسلامی رو بکشه وسط و جمهوری اسلامی توسط هشت شعبی و حزب الله و حماس و حوثی و غیره جواب میداد، الان دیگه کارکرد نداره. الان به نظر میرسه این نیابتی ها وبال گردن جمهوری اسلامی هست. خب هنیه رو زدن، هیچی نگفتن. بله، فشار شدیدی توی همین نیروهای به اصطلاح محور مقاومت وجود داشت. اینا در حال فروپاشی بودن، اعتماد به جمهوری اسلامی داشت به اصطلاح از بین میرفت توی خود اون جنبش. از درون، در درون خود نظام اسلامی در ایران تحت فشار بودن که باید یک کاری بکنیم. بحثشون این بود که اگه هر روز بیان ما رو بزنن و ما هیچی نگیم، فردا کارهای بیشتری رو انجام میدن. پس بازدارندگی ما چی شد؟ و اینم وضع جامعه است، اینم وضع اقتصاد و همه اینا رو همشون میدونم. در نتیجه باید کاری کرد. به نظر من تا یه هفته پیش و تا قبل از حمله به حزب الله 10 روز حدوداً جمهوری اسلامی مطلقاً نمیخواست وارد بشه، نمیخواست هیچ کاری بکنه و این بارم از سر ناچاری
برای آبروداری، برای جلوگیری از فروپاشی بیشتر خود نظام در درون و نیروهای نیابتیش دست به این اقدام زد. اقدام هماهنگ شده بود، اطلاع داده بودن، 3 منبع اینو گفتن، از 1 ساعت و 5 دقیقه هست تا 6 ساعت قبلش اطلاع داده شده به آمریکا، به روسیه و حتی شاید به اسرائیل و تلفاتی هم نداشته. یه دونه کارگر فلسطینی رو کشته، به اسرائیلیا ضربه‌ای نزده. بنابراین بعد اونم بلافاصله گفتن از نظر ما تمومه، از نظر ما تمومه، اسرائیل دست نزنه و یعنی ما جواب میدیم. اما نکته اینجاست، تمام تلاش نتانیاهو، برای اینکه که رفقا به درست تاکید کردن، ما گفتیم که فقط نتانیاهو به دلایل مختلفی که من الان توضیح نمیدم، رفقا گفتن دلایل بیشتری هم داره، جنگ میخواد، تحریک میکرد و جواب نمیگرفت. این بار به اصطلاح جمهوری اسلامی مجبور شد بیفته توی تله. یعنی تله که چه عرض کنم، نمیتونست ساکت بمونه، نمیخواستم رو در رو بشه، اما ناچار بود دست به یه اقدامی بزنه و همین اقدام برای نتانیاهو به نظر من یک هدیه طلایی خامنه‌ای به دولت اسرائیل و به نظر من از این نمیگذرن. اینو به عنوان یه فرصت طلایی استفاده میکنه، حمله میکنه به ایران، به مراکز تاسیسات اتمی حمله خواهند کرد، به مراکز امنیتی حمله خواهند کرد، به پدافند هوایی حمله خواهند کرد. هیچ بعید نیست پالایشگاه ایران حمله بکنن، تعداد زیادی کارگر به قتل برسونن و تبعات چنین کاری، تشعشع رادیواکتیو و غیره، اصلا وضعیتی میتونه ایجاد بکنه که اصلا قابل تصور نیست. چون حفاظ درست حسابی ندارن، توی نزدیک شهرن، مرکز شهرن، خیلیاشون حاشیه شهرن، انبارهای موشکی و همین الان آمریکا هم گفته، بلینکن گفته پاسخ سختی خواهند گرفت جمهوری اسلامی. آمریکا نگفته اسرائیل حمله نکنه، گفته با حمله به تاسیسات هسته‌ای مخالفم. اروپا یک کلمه در مورد عدم حمله نگفته تا الان که داریم حرف میزنیم. یعنی همه حق اسرائیل میدونن که یک پاسخ دندان شکن به جمهوری اسلامی بده. تمام سوال بر سر این پاسخه. اگر الان جنگ دست نتانیاهوه، اگه آمریکا بتونه یا بخواد قانع بکنه اسرائیل رو ممانعت بکنه، به نظر من گسترش جنگ منتفیه، تماما منتفیه. همین توی یه درجه توی حزب الله دو تا بزنه تو سر حوثی ادامه بده، ببینه سنوار رو میگیری یا نه، در این حد باقی میمونه و اینم تموم میشه. اما اگر اسرائیل حمله بکنه، جمهوری اسلامی نمیتونه بیکار بشینه، ناچار میشه هر چی که داره و نداره با تمام داراییش بیاد به اصطلاح برای اینکه بقای خودش رو حفظ بکنه و این خیلی عواقب میتونه به دنبال داشته باشه که در حیطه ایران هم نمیگنجه. در نهایت میخوام من اینو بگم که این جنگ بر سر دعوای نتانیاهو خامنه ای نیست فقط برای تحمیل تعادلی به اسلام سیاسی نیست. این در واقع یک گوشه ای از استراتژی بازسازی خاورمیانه، آنچه که بهش نظم نوین خاورمیانه میگن و قراره توی این نظم قطبای بورژوایی و معادلات و قدرت به نفع به اصطلاح این نیروها باشه، جنبش اسلامی و مخالفین و رقبا ضعیف شده باشن و یک تناسب جدیدی ایجاد بشه. قرار نیست کسی از بین بره، قرار نیست حماس از بین بره. حتی با حمله وسیع به ایران به اصطلاح جمهوری اسلامی رو اینا نمیخوان سرنگون بکنن. اینا چرا گفتم میخوام فاصله بذاریم بین حمله نظامی با ایران، بعد به طور یک به یک گویا یه آلترناتیو سازی دست راستی. این دلخوشی اپوزیسیون هست، اما حمله به ایران ضرورتاً به اصطلاح به سرنگونی جمهوری اسلامی منجر نمیشه، چه بسا بهش وقت میده، امکانات بهش میده، خیلی ضررهای دیگه داره، ولی اون حمله ای نیست که با هدف نابودی نظم اسلامی صورت بگیره. در واقع قراره تحمیلی بشه به جمهوری اسلامی که اندازه تو بشناس، به اصطلاح از این مرز نباید عبور بکنی، این تناسب قوا و این معادلات قدرت رو باید به رسمیت بشناسی. به نظر من داستان اینه و این اگر هنوز روی سر این قضیه است، آیا اسرائیل حمله میکنه به ایران یا نه، که به نظر من میکنه، این امکان از دست نمیدن. غرب موافقه بکنه، فرصتی گیر آوردن که یه دفعه بیان یه سری حساباشون رو صاف بکنن و اگه این حمله صورت بگیره دیگه به نظر من داستان خیلی متفاوته. بسیار ممنونم سیاوش جان، دست در نکنه، هرچند یه بخشی از سوال منو جواب ندادی، به خصوص اونجا که البته برای دوره بعد میتونی
دوباره طرح میکنم جوانبی که جواب نگرفتم هنوز. به اجازه بدید به رفیق صلاح در مورد همین نکته‌ای که الان به هر حال به عنوان یه سایه روشنایی که مورد اختلاف هست که به هر حال این رفیق سیاوش نظرش اینه که حمله میشه و حتی مراکزی رو اسم برد که مورد هدف حمله هست و اینجا ممکنه این جاها ممکنه با امریکا هماهنگ نباشه، اما سیاوش درست میگه حتی این نشست شورای امنیت هم به هر حال اسرائیل رو من نکرد به اینکه جواب نده، در واقع در مشوقی بود برای جواب دادن اسرائیل به جمهوری اسلامی. نظر شما چی است در این رابطه؟ بفرمایید. ببین من قبلا هم عرض کردم این درسته امریکا و اینا تحت این عنوان که اسرائیل حق دفاع از خودش داره، در این مورد هم این حق به اسرائیل میدن که در حال عکس العملی نشون بده در مقابل این عملیات موشکی رژیم جمهوری اسلامی. ولی تمام بحث بر سر اینه که امریکا خیلی آگاهانه میخواد از اهرم‌های فشاری که در دست داره در استفاده کنه، دولت اسرائیل رو متقاعد کنه که این حمله‌ای که انجام میده یک حمله محدود باشه. درسته توصیه‌های خودش هم میکنه، میگه خب به مراکز هسته حمله نکنید، ولی خب چراغ سبز بهش داده که خب عملیات بده امکاناً به تأسیسات نفتی بزنه یا به مراکز نظامی جمهوری اسلامی حمله کنه و اینا. همانطور که در همون دوره قبلا در حال بعد از موشکباران جمهوری اسلامی اسرائیل در حال سعی کرد پایگاه موشکی جمهوری اسلامی در نزدیک اصفهان رو بزنه و این عملیات هم انجام داد که در واقع جمهوری اسلامی اونو با سکوت برگزار کرد. این بار ممکنه دامنه عملیات اسرائیل علیه ایران خوب وسیع‌تر از اون دوره قبل باشه، ولی کماکان اینم محدود خواهد بود به طوری که در حال جمهوری اسلامی یا عکس العمل نشون میده یا عکس العملش اونم محدود باشه و اینا. ببین مسئله توازن قوا در رابطه با جمهوری اسلامی به نظر من حتی قبل از این تهاجم اخیر اسرائیل به حزب الله و اینا در حال عوض شده بود. یعنی قبل از اینم این استراتژی جنگ بازدارنده یا تعرض بازدارنده جمهوری اسلامی به دلایل واقعی دیگری به بنبست رسیده بود، به دلیل اینکه این سیاست جنگی بازدارنده که با اتکا به نیروهای محور مقاومت در منطقه پیش میبره به هیچ وجه با بنیه اقتصادی جمهوری اسلامی خانه‌ای نداره. این از یک طرف. از طرف دیگه به دلیل این موج جنبش‌های اعتراضی که در داخل ایران باش روبروست، یعنی که قبلا خودشونم میگفتن اگه میخوایم امنیت خرمشهر و تهران و در ایران تأمین کنیم باید در لبنان و در سوریه بجنگیم، حالا متوجه شدن که نه، اتفاقا باید در تهران و در اهواز با مردم بجنگن، با زنان بجنگن تا بتونن رژیمشون رو نجات بدن و اینا. به این معنا میگن قبل از این تعرض هم این سیاست جمهوری اسلامی، این استراتژی جمهوری اسلامی شکست خورده بود. یا حتی به این دلیل که ما در جریان اعتراضات توده‌ای در عراق و در لبنان و اینا شاهد بودیم که یکی از خواستای تظاهر کنندگان معترضان پایان دادن به دخالتگری های جمهوری اسلامی بود. بنابراین و خود این که حالا به راحتی میتونه دولت اسرائیل این ضربات سنگین و کوبنده و به حزب الله بزنه و مثلا تنها ضربات نظامی هم نیست، تنها این نیست که یک لایه از فرماندهان و در حال کادر رهبری حزب الله را حذف کرده و اینا، اصلا یک بحران سیاسی درونشون ایجاد کرده، یک بحران اعتماد در درونشون ایجاد کرده. چطور اسرائیل تونسته این ضربات رو بزنه؟ اساسا با اتکا به نفوذی که در ساختار این حزب الله داره و اینا. بنابراین و این که جمهوری اسلامی در مقابل این ضرباتی که به حزب الله زده نمیتونه مستقیما وارد عمل بشه و از بازوی مسلح و سیاسی خودش در لبنان دفاع کنه، این ناشی از اینه که قبل از این تعرض هم جمهوری اسلامی این سیاستش، این استراتژیش با شکست روبرو شده بود
و حالا به این دلیل که در موقعیتی نیست که وارد یک جنگ تمام عیار بشه با دولت اسرائیل، داره این ضرباتی و که به حزب الله میزنه اسرائیل، داره اینو برای خودش بر خودش هموار میکنه. یعنی شما حتی همین یک دو روز اخیر بعد از حمله موشکی جمهوری اسلامی حملات موشکی سنگینی و اسرائیل علیه حزب الله انجام داده و باز از فرماندهان بالای سپاه که در اونجا بوده و اونجا کشته. ببین منظورم اینه، این توازن قایی که رفیق سیاوش اشاره فکر میکنه بعد از این تعرض و تهاجم دولت اسرائیل عوض شده. من به دلیل گفتم به همون دلایلی که اشاره کردم قبل از این تعرضم این سیاست جمهوری اسلامی به بنبست مواجه شده بود، ولی در حال چون در یک آشفتگی به مثلا میبره، مثلا تاکتیکایی که اتخاذ میکنه با این استراتژیش خانه‌ای نداره. از یه طرف خواهان یک جنگ تمام عیار با اسرائیل نیست، ولی از طرف دیگه با تشویق حزب الله به موشک پراکنی، یعنی با ادامه همین جنگ فرسایشی با اسرائیل، داره خودش عملا به سیاست‌های جنگی دولت نتانیاهو کمک میکنه. و این که میگیم جمهوری اسلامی در یک بحران و آشفتگی و سردرگمی استراتژیکه، اتفاقا همین تناقضات نشونه همینه. فقط خواستم اینو توضیح بدم. بسیار ممنونم، دست در نکنه. رفیق حسن عزیز، در این فضای جنگی که الان در جریان هست، در واقع ما شاهد یک ذوق زدگی جریانات راست و بورژوایی از جمله سلطنت طلبان و حتی رضا پهلوی هم هستیم. شما برامون بگید که ذوق زدگی اینا ناشی از چی هست؟ چرا این حدس دوست دارن که به هر حال اسرائیل جنگ رو گسترش بده و حمله مستقیم بکنه به ایران و دلایلشون چی هست در این رابطه؟ بفرمایید. رفیق رضای عزیزم اجازه میخوام یکی دو دقیقه من اجازه بدید به بحث قبلی که اهمیت داره منم نگاه آمد. باش بفرمایید. من نامحتمل نمیدانم اون چی که رفیق سیاوش عزیزم میگه، زدن تمام زیرساخت‌ها از اتمی و فهم و که خودش گفته، ولی در لحظه کنونی منطبق با واقعیت نمیدونم. در لحظه ای که به سر میبریم این امکان بسیار ضریبش کمه، لکن نخواهد شد، میتونه بشه. چرا؟ به دلایلی که درسته که اسرائیل نسبتاً مستقل در مورد پشت پرده حتی و روی پرده حتی با آمریکا، درسته که بایدن در آسانی رفتن اون نوتوری سابق نداره. تأکید کردن همه این دولت داران آمریکا از جمله بایدن که نه فقط اتمی نزنه. امروز من دیدم که تأکید کرد که امروز و فردا نخواهد شد، ولی عکس العمل مناسب انجام خواهد داد. این داستان مناسب معنا داره. وزنی زدن بعد از این وزنی بگیرن یه فاز بیشتر، یعنی این اون نکته کلیدی است. دو، جمهوری اسلامی هم نیامده جنگ پایه بزنه. جمهوری خیلی سمبولیک، بخش همونطور که رفیق سیاوش هم گفت بخش بزرگی از این چیزاش رفته تو میادین، باز کشتاری نکرده، میزان خرابیش محدوده، خیلی آشکارا و آگاهانه به اطلاعاتی این کار کرده که بهانه دست نده که اون بیاد مثلا تهران رو بمباران کنه یا مراکز کلیدی دیگر. خب این نشان میده که همه طرفین، حتی اون نیرویی مثل اسرائیل که علاقه به گسترش جنگ داره، هنوز در حال چندچونن، به ویژه که اسرائیل مایل تکلیف حزب الله رو کم و بیش در لبنان روشن کنه، دست راست جمهوری اسلامی رو بزنه و جمهوری اسلامی رو فلجتر کنه در مقابله و در اون صورت بتونه در واقع اقدام بزرگی بکنه. هم دول غربی، هم دول آمریکا و متحدینش، کانادا و استرالیا، اینا هیچ کدام منافعشون در گسترش جنگ چون گفتیم در خاورمیانه نیست، با تأکید دقیقاً بر این نکته که خواهان تغییر ژئوپلیتیکی در خاورمیانه هستند
که دست روسیه و چین کوتاه بشه، چون روسیه و چین در این دهه اخیر مخصوصا چین وارد معاملات شده، حتی رو دست آمریکا شده در ارتباط قراردادهای عظیم با عربستان سعودی که بعد جای بعد چیز نمیتونه وارد بشه، وقت میگیره. خب یعنی این گسترش تغییر موقعیت ژئوپلیتیک و اقتصادی که هدف سرمایه‌داری جهانی به رهبری آمریکاست در مقابل اون قطب از نظر من مرتجع و سرمایه‌داری دیگر روسیه و چین، این تضاد این قطب بندی ها و این فضا را به وجود میاره. آیا از این فضا لزوما یک جنگ مشتعل میشه؟ نمیتونه عکسش نتیجه حتی پیش بیاد. بنابراین دید بر تحلیل مشخص از شرایط مشخص وضعیت مشخص چیه؟ وضعیت مشخص این است که اسرائیل میخواد فشار آورد. من بگم من جمهوری اسلامی راه حلی جز این 4 تا موشک فرستادن نداشت. چرا؟ برای اینکه رژیمی است که با از طریق اکثریت مردمش که منزوی است، نشان داده که از طریق کشورهای عربی هم منزوی است. من پایگاه‌های آمریکا رو برای شما برشمردم. جهان غرب از 7 جریان و 7 دولت رو همه محکوم کردن. خب در توی خودش بحران بالا گرفته بوده، یعنی اون نیروی پایه وابسته به رژیم دچار احساس تحقیر بکرده و بالا را به حرکت. این باعثی ضمناً در همه جا بویژه در لبنان و حزب الله خیانت خامنه ای و جمهوری اسلامی مطرح شده بوده. این باید یک جوری اراده حیات بکرده. رفیق سیاوش فکر کنم گفته اگه اشتباه کنم از 1 ساعت تا 4 ساعت پیش خبر دادن. نقطه هایی که انتخاب کردن در واقع میادین باز بوده، کمترین ضرر داشتن. ولی یک نکته هم هست که اسرائیل هم توجه خواهد کرد. علیرغم اون گنبد آهنی رو پرگفته، تعداد قابل توجهی از این موشک‌ها به خاک اسرائیل رفته، یعنی این نفوذ عملی شده، دفعه قبل نشده بوده. اکثریت یعنی اینا هست. این بازی ها و ارزیابی ها از قدرت حریف هنوز در روی میزه. این نکته. اما به سوالت جواب بدم، پرچانگی کردم از تو مثلا. خواهش میکنم. این پسر نوه رضاخان میرپنج 10 روز پیش در اون نشست یهودی تباران آمریکا سرراست و آشکار گفت که تقاضای حمله به ایران داشت. راه حل اینه که غرب باید به کمک آمریکا بیاد تعیین تکلیف کنه با رژیم جمهوری اسلامی. غرب باید به کمک مردم بیاد، برای غرب بیاد به کمک مردم، یعنی در واقع مداخله نظامی دیگه. این خیلی 2 تا 4 تاست. دور هم آستانه تبلیغات پی در پی اسرائیلی ها و حمایت قاطع روشن به بی تفسیر از سیاست تعرضی اسرائیل. این دفعه هم همچنان باز هم به این کوبیدند، نه فقط سلطنت طلبای هار فاشیست، بلخی از ناسیونالیست های عقب مونده و بخشی از کسانی که منافع خودشون رو و تاریخیش رو درک نمی‌کنند، فکر می‌کنند به هر قیمت سرنگونه جمهوری اسلامی منافعش رو در یا قدرت در بین راست رو در بالا ایجاد میکنه. فراموش نکنیم در افغانستان بخشی از چپ‌های ایران که من نمیخوام الان نام ببرم، خواهان حمله نظامی آمریکا بودن علیه همین حکومتی که بعدا عقب 20 سال جنگیدن عقب نشستن. یعنی اگر اونجا حمله کردن به افغانستان چی شد؟ جز با خاک یکسان شدن. به عراق چی شد؟ این اون نکته. ولی برای سلطنت پهلوی و فاشیستای پهلوی چی و برخی بزرگی از جمهوری خواهانی که خواهان جابجایی قدرت سیاسی هست، اصلا اون چیزی که مطرح نیست منافع مردم، منافع طبقه کارگر و اصلا حتی گفتم اینا ناسیونالیست هم نیستند، فاشیست های. حتی اون وقتی که بود که پزشک بود که ایران رو خون درست، اینا ناسیونالیست هم نیستند. اینها نه مردم ایران برش مهمه، نه جغرافیایی و کورش، نه، اینها به قدرت سیاسی حاضرن که به مثابه نیروهای سرمایه‌دار، بخشی از نیروی سرمایه‌داری به غارت همین مردم مشغول بشن و سرکوب همین مردم. این نکته آخرم بگم، پوچادگی نکنم که تمام کنم. اینها به این دلیل کیس دوختن. اما جنگ اگر اینجا خطابم به مردمه، به نیروی کار و زحمته، به طبقه کارگره، جنگ اگر تمام عیار زبان املال در ایران شکل بگیره،
جمهوری اسلامی اولین کاری که خواهد کرد هم جنبش طبقاتی رو خفه خواهد کرد، هم جنبش مدنی رو خفه خواهد کرد، هم جنبش اجتماعی رو قتل عام را میندازه زیر دفاع از ملیت، منافع ملی، زیر منافع ملی، حفظ تمامیت ارضی، حفظ ایران عزیز. تو کیوبا شروع خواهد کرد تمام جنبش های ایران رو که در صحنه هستن قتل عام میکنن. در هر جنگ بزرگی یک فاز طبقه کارگر به جنبش مدنی عقب میشینه، یعنی لتپار میشه، فرصت خیابان ها بسته خواهد شد. همین الان شما نگاه کنید، سپاه پاسداران گفته هر که علیه اسرائیل حرف بزنه میگیریم. تمام این گردان چیزا رو تایید میکنه، یعنی حق اظهار نظر در مورد علیه جنگ یا تایید یا علیه دفاع اسرائیل، ستایش از حمله موشکی اسرائیل بزنه جرمه. یعنی از هنوز هیچی نشده، شمشیرها را این دستگاه سرکوب از رو بسته و میخواد یک خفقان مطلق‌تر از آن چیزی که هست فراهم کنه، بیش از هر چیزی. نه فقط مردمان کارگران زحمت کشان لطفار میشن، نابود میشن، بلکه هر نفس آزاد را در ایران از جمله همین سطح اعتصابات و مطالباتی را به خاطر حفظ موقعیت ملی خفه خواهد کرد. بنابراین مردم ایران بدونن جنگی که در جمهوری ای بسا صلاح گفت یا سیاوش گفت نمیدونم، ای بسا این جنگ کثیف جمهوری اسلامی رو نندازه بلکه جنبش انقلابی رو 2 دهه عقب بندازه. این نکته کلیدی است. مردم باید حساب با از نفرتی که از جمهوری اسلامی دارن به حق نباید از چاله به چاه بیفتن. جنگ ویرانگره و به همین دلیل چپ کمونیستا باید با تمام نیرو علیهش بجنگن و شما گفتید بله دیگه تعطیل میکنم. بسیار ممنونم رفیق حسن عزیز. سیاوش جان وقتمون محدوده، نمیدونم به دور دیگری میرسیم، ولی شما اولا برای من بگی که این من سوال قبلیم این بود که به هر حال در واقع عدم مشروعیت اسرائیل از جانب جمهوری اسلامی، من گفتم که حتی عملیات‌هاش علیه دولت، اون جنگ بین ایران و عراق رو به اسم آزادی قدس و حتی شعارشون این بود که از راه از قدس از کربلا میگذره تا اسم گذاری عملیات‌ها این بود. چه دلیلی داره که به اصطلاح از اون موضع ایدئولوژیک و استراتژیکشون عقب نشینی کردن؟ این از یک طرف. از طرف دیگه برام این سوال جدیدم اینه که در موقع وقوع این گسترش این جنگ، بخصوصا شما تاکید کردی که جنگ صورت میگیره، وظایف کمونیست ها و جنبش های رادیکال، جنبش کارگری، جنبش آزادی زن، جنبش فرهنگیان و بازنشستگان و پرستاران، در واقع وظایفشون چی هست؟ بفرمایید. در مورد جمهوری اسلامی به نظر من به شعارهای ایدئولوژیکشون نباید خیلی توجه کرد، به خاطر اینکه اینا ابزاره، بیشتر ابزار حاکمیت و ابزار سلطه طبقاتیه و در اسلام هم بارها خمینی هم گفته هر وقت اینا نیاز داشته باشن تقیه میکنن، عوض میکنن، حفظ نظام و به هر چیزی ارجح میدن، هر معامله میکنن، در نتیجه میتونن اگه زورشون نرسه عقب بنشینن. صاف و ساده همینه، چیزی بیشتری نیست. خیلی مبنای اعتقادی عجیب غریبی توی خود اونا نداره. به نظرم این قضیه فرعی تره. اما اتفاقی که هنوز جنگ در این مقیاس شروع نشده یا لااقل حمله به ایران، به جمهوری اسلامی، به مراکز جمهوری اسلامی، ما به رفقام اشاره کردن شاهد ورجه و روجه و تحرک راست هستیم. فضا قطبی میشه اگه این کار صورت بگیره. یه تعداد زیادی سرنگونی جمهوری اسلامی رو گره زدن به بمبای آمریکا و اسرائیل و فکر میکنن از این طریق میشه به دولت، به قدرت، به بالاخره به جایی رسید. در نتیجه اینا هوراکشان تروریسم دولتی هستن. یعنی اگه یک عنوانی براشون بذاری، اینا زائده ارتش آمریکا و اسرائیل برای نابودی جامعه ایران هستن، نه نابودی جمهوری اسلامی. ای کاش جمهوری اسلامی یه جایی بیرون بود و اینا تو سرش میزدن، ما نگاه میکردیم و میدیدیم بالاخره کدومشون چیز میشن و کار خودمون رو پیش میبردیم. اینا میان
وقتی به فردو بزنه، وقتی به نطنز بزنه، در شعاع بسیار وسیعی کارگران، محلات کارگری، مردم اصفهان، مردم تهران، شیراز، جاهای مختلف و خرم‌آباد، کرمانشاه، اینا رو به قول معروف زندگیشون رو سیاه میکنن. هنوز که هنوز مردم دارن با عواقب به اصطلاح تشعشعات رادیواکتیو و بمبای فسفوری و اورانیوم رقیق شده دوره جنگ عراق چیز میکنن، هنوز نتونستن راویان. این بار توی ایران اگه چنین اتفاقی بیفته با توجه به روش فاشیستی دولت اسرائیل بسیار بسیار سنگین خواهد بود. در نتیجه به نظر من باید کمونیست‌ها خیلی قاطع علیه دو تا دیدگاه بایستن قبل از هر چیزی. برای نمایندگی کردن یکی علیه ناسیونال شوونیسم، تمام نیروهایی که تحت اشکال به زبانهای مختلف با ادبیات مختلف دارن از جمهوری اسلامی طرف در کنار یک طرف جنگ قرار میگیرن با هر ادبیاتی، و حتی بخش چپشون ناسیونالیسم ضد امپریالیستی همیشه در دعوای دو ارتجاع از ارتجاع کوچیک در مقابل ارتجاع بزرگ دفاع میکنه که این رگایش توی چپ میاد، محور مقاومت و غیره. و از اون برم کسایی که هوراکش و در واقع متحد آمریکا و اسرائیل هستن. ما این دو بلوکو داریم، یا کنار جمهوری اسلامی یا کنار ارتش اسرائیل و ناتو، و سیاست کمونیستی القاعده علیه همه ایناست. به نظر من این دوره هیچ نوع بیش از هر زمانی هر ذره ناسیونالیسم، هر کسی به زبان ناسیونالیستی حرف میزنه داره به یکی از اینا خدمت میکنه، داره یا به این ناسیونال شوونیسم خدمت میکنه یا داره به اون یکی دیگه خدمت میکنه. خود جمهوری اسلامی هم فردا شروع میکنه با کانسپت‌های ناسیونالیستی، تبلیغات ناسیونالیستی، تحریک ایرانیت، تحریک وطن پرستی، پاتریوتیسم که مردم بیاره پشت خودش. توی دوره ما دیدیم، در جنگ ایران و عراق دیدیم. در نتیجه یک سیاست بسیار روشن کارگری در این دوره به طور مشخص علیه کاپیتالیسم، علیه سرمایه‌داری به طور عام و برای انقلاب خودش میره، علیه جمهوری اسلامی به طور کنکرت. ما باید بسیار قاطع‌تر از هر زمانی علیه بورژوازی خودی باشیم، بورژوازی طبقه حاکمی که در ایران حاکمه. یک سیاست انترناسیونالیستی اینه که دعوت میکنه از کارگرای منطقه، کارگرای اسرائیل، مردم جهان که علیه این جنگ ارتجاعی بیستین و از مبارزه انقلابی در ایران حمایت بکنید. مبارزه انقلابی در جریان این جنگ سرش میبره زیر چیز و مدتی عقبش میندازه. اما در این حال به نظر من وظایف دیگه‌ای هم هست، فقط افشای اینا نیست. جنگ میتونه ماحصله مختلفی به بار بیاره. ضرورتا فقط این نیست جنگ منجر میشه به ویرانی و یک نابودی جمعی. جنگ میتونه تو تناسب قوایی به اصطلاح شرایطی رو ایجاد بکنه که طرفین جنگ نتونن، زورشون نرسه، مردم میتونن بیان توی صحنه و پیش اومدن انقلاباتی صورت گرفته در متن جنگ در دنیا. لااقل چند انقلاب مهم دنیا اینطور صورت گرفته. من نمیگم از جنگ مستقیم میرین به انقلاب، منتها میتونه شرایطی هم به وجود بیاد که شما بتونی امکان عمل انقلابی داشته باشی، امکان آزادسازی داشته باشی. اگه مهار و قدرت در بالا شل شد شما بتونی شهرهایی رو به دست بگیری. اگه جایی به اصطلاح نیروهای جمهوری اسلامی نمیتونن کاری بکنن، شما بتونی به اصطلاح نیروی انقلابی بتونه خلای قدرت رو با به اصطلاح اعمال اراده توده‌ای و کارگری و شورایی پر بکنه. و به نظر من ما وارد یک دوره کشمکش حاد بر سر قدرت سیاسی در ایران هم با جنگ خواهیم شد، چون تمام اپوزیسیون دست راستی، تمام اپوزیسیون بورژوایی، چه اونایی که طرفدار جمهوری اسلامی هستن چه اونایی که بیرونن، اینا تلاش میکنن ماحصل این جنگ به تغییر جمهوری اسلامی، به یک دولت انتقالی، به یک راه حل به اصطلاح ثالث یا رابع و به یک ترکیب دیگه از هیئت حاکمه پایان جنگ گره بخوره. بنابراین به ما هم مربوطه، بسیار بسیار مربوطه. فقط مخالفت با جنگ و دفاع از صلح و این شعار ما نیست. ما خودمون در حال جنگیم، اما در این حال چه سیاستی رو پیش میبریم در دوران جنگ؟ در یک جمله اینه: ما همون اهداف سیاسی رو داریم که قبل از جنگ داشتیم، اما در شرایط جنگی که امکاناتمون عوض میشه، شرایط کارمون عوض میشه، با توجه به نیازهای این دوران باید همون سیاست رو دنبال بکنیم.
بسیار ممنونم. رفیق صلات، در حد 1 دقیقه بحث خودت رو جمع‌بندی بکن که پایان برنامه همچنین به رفیق حسن هم 1 دقیقه و سیاوش هم آخرین 1 دقیقه رو برنامه رو تمام میکنیم. بفرمایید. یک جنگ در حال تمام عیار جمهوری اسلامی و کلاً با امریکا و اسرائیل ضعیفه، ولی خطرش وجود داره. خب روشن ما در ادامه سیاست‌های تاکنونی خودمون خب باید از کارگران ایران میخوایم که مبارزات خودشون و اعتصابات خودشون رو گسترش بدن. از تمام جنبش‌های پیشرو اجتماعی در ایران در این شرایط هم همین انتظار رو داریم، یعنی در عین حال که قاطعانه علیه سیاست‌های جنگ افروزانه اسرائیل و جمهوری اسلامی و نیروهای وابسته به اون قاطعانه در مقابلش در حال قرار میگیرن، در حال مبارزات خودشون رو گسترش بدن. به ویژه در عرصه سازماندهی باید تلاش کنن صفوف خودشون رو فشرده‌تر و متحدتر رو کنن و اگر جنگی در گرفت باید جنگ رو هم به فرصتی برای انقلاب خودشون، برای انقلاب کارگری تبدیل کنن. این یک جنگ کلاسیک نیست بگیم سربازان اسلحه‌شون رو برگردونن به طرف دولت‌های خودی، ولی باید از کارگران بخوایم که اعتراضاتشون رو متوجه برجوازی و ساختار سیاسی طبقاتی حاکم کنن و از این فرصت جنگ هم برای گسترش مبارزشون برای انقلاب کارگری بهره بگیرن. بسیار ممنونم. رفیق حسن، سوال رو تکرار نمی‌کنم، بفرمایید. من میخوام اول بگم ما داریم از یک جنگ مشخص حرف بزنیم، نه از هر جنگی که فقط صلح پاسیفیسم در مقابلش باشه. از یک جنگ مشخص اسرائیل با حمایت آمریکا و غرب و یک ارتجاع داخلی ما جمهوری اسلامی. راجع به این داریم حرف بزنیم. 2 اون که رفیق سیاوش گفت در تاریخ باز کاملا درست، برجسته ترینش انقلاب اکتبر که جنگ ارتجاعی بره به جنگ داخلی تبدیل کردن، ولی اونجا یک تشکل عظیم کارگری سراسری با سنت چندین دهه وجود داشت و رهبران کاریزماتیکی که اراده داشتند. اون لنین وقتی از اون قطار نیمه شب پیاده شد تو اون جلسه کمیته مرکزی، صدها تشکل مستقل کارگری عظیم وجود داشت. ما متاسفانه از این موقعیت برخوردار نیستیم. طبقه کارگر ما پراکنده است. فرصت یعنی استبداد سرکوب اجازه نداد اون تشکل از پایین شکل بگیره و اون اراده بزرگ طبقاتی بسیار ممنونم. از جمله رو تمام کنم ارز اندام کنه در لحظه تعیین سرنوشت. آری کمونیستا بایستی مردمان و کارگران و نیروها رو به مقاومت همه جانبه دعوت کنند. این یک حقیقتی است. حقیقت دیگر وضعیت موجود در تکه تکه شدن جنبش‌های انقلابی و طبقاتی ایرانه که عوارضی لزوماً اونی نخواهد داشت که در اکتبر. بسیار ممنونم رفیق حسن. متاسفانه وقت نداریم. سیاوش جان کمتر از 1 دقیقه اگه صحبت بکنید بسیار ممنون میشم. بفرمایید. ما دعوتمون از مردم ایران اینه که عیارتون و آزادی‌خواهی و انقلابیگریتون بذارین. هر سیاستی و هر پروپاگاندی، هر طرح مسئله از جانب دولت‌ها، جمهوری اسلامی، اپوزیسیون دست راستی، هر کسی اگر در تناقض قرار میگیره با این اهداف شما، ببینید که دشمن کارتونه و سعی کنین همون ختمش رو ادامه بدین. باید توی روزا و هفته‌های آتی چارچشمی اوضاع رو نگاه کرد و اوضاع رو دنبال کرد، از هر فرصتی رو تحلیل کرد و شرایط رو سنجید و متناسب با اون کار کرد. بسیار ممنونم. بسیار سپاسگزارم رفقای عزیز صلاح مازوجی، حسن حسام و سیاوش دانشور. امیدوارم در برنامه‌های دیگه باز هم با شما عزیزان صحبت بکنم و تا هفته آینده با تشکر از بینندگانی که ما رو دنبال میکنن تا هفته آینده بدرود. منم به سهم خودم هم از سخنان و رفقای عزیزم به شخص تو رفیق رضا استفاده کردم و یه جایی بحثی هستیم که اگر بشه این بحث رو با هم دیگر با حوصله باز کنیم شاید نتایج مثبت بهتری داشت به جنبندی روشن‌تری برسیم.